أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بادو پیش بن تادو پیش تن تادو پیش ثن جیم دو پیش جن ح دو پیش حن خا دو پیش خن دال دو پیش دن ذال دو پیش ذن را دو پیش رن زا دو پیش زن سین دو پیش سن شین دو پیش شن صاد دو پیش صن ضا دو پیش ضن طا دو پیش طن ظا دو پیش ظن عین دو پیش عن غین دو پیش غن فا دو پیش فن قاف دو پیش قن کاف دو پیش کن لام دو پیش لن میم دو پیش من نون دو پیش نن واو دو پیش ون ها دو پیش هن همزه دو پیش اون همزه دو پیش اون یا دو پیش یون